سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با علائم غلظت خون و راهکارهای کنترل آن مطالبی رو برای شما تهیه کردیم. اما اول ببینیم که غلظت خون چیه. افزایش تعداد گلبولهای قرمز در واحد حجم رو غلظت خون میگویند. چنانچه هموگلوبین در مردان بالاتر از 18 و در زنان فراتر از 16 گرم در دسیلیتر باشه غلظت خون به وجود میاد. این وضعیت میتونه به صورت اولیه و ناشی از بیماری پولیسیسمی ورا باشه و یا مشکلات ثانویه مانند کاهش اکسیژن رسانی بافتی، بیماری های ریوی، ارتفاع بالا، شانت‌های داخلی قلبی، اختلالات مربوط به هموگلوبین، کشیدن سیگار، افزایش تولید اریتروپویتین و تومورها باشه. افزایش غلظت خون در بدن سبک خون در قلب و رگ‌ها میشه که با گرفتگی اندام‌های نظیر دست و پا موجب سکته مغزی یا قلبی میشه. اما علائم غلظت خون چیه؟ در مورد علائم اون باید گفت که در بعضی افراد علائمی مشاهده نمیشه. سایر مشکلات مانند ضعف و بیحالی، سردرد، سبکی سر، اختلالات بینایی و تنگی نفس، خارش‌های پوستی به ویژه بعد از استحمام، قرمزی صورت و وریدهای برجسته شده چشم‌ها، بزرگی کبد و طحال شایع است. زخم معده، دردهای استخوانی و در مراحل بعد نقرس و سنگ کلیوی میتونه بروز بکنه. درمانهای این بیماری عبارتند از پرهیز از سیگار و محیطهای آلوده، مصرف مایعات زیاد، مصرف حداقل روزی 8 لیوان آب و درمانهای دارویی. اما سوال اینجاست که آیا حجامت سبب کاهش غلظت خون میشه؟ در مورد مقایسه حجامت و اهدای خون باید گفت که حجامت جهت کاهش غلظت خون نمیتونه جای اهدای خون رو بگیره، زیرا حجم خونی که در حجامت از بدن خارج میشه زیاد نیست و ما در این مورد نیاز به خارج کردن مقادیر بیشتری خون از بدنه. همینطور استرس و تنش‌های عصبی هم عامل بروز غلظت خون کاذبه. استرس و فشارهای روانی سبب افزایش ترشح آدرنالین و در نتیجه بروز انقباضات عروقی میشه. بدین ترتیب پلاسما به خارج عروق نشر کرده و نسبت به گلبول قرمز کاهش پیدا میکنه. همینطور تعریق و اسهالهای شدید از علل دیگر غلظت خون کاذب یا موقته. همینطور سن شیوع این عارضه بالای 40 سال بوده و در مردان شایع تر است. اما چه غذاها و نوشیدنی های مفیدی برای رقیق شدن خون موجوده؟ کلی میوه هاست که آلبالو، آبلیموی ترش و موز سبب صاف شدن خون میشه. به طور کلی مواد مورد نظر برای صاف شدن خون در میوه ها و سبزیجات یافت میشه. همینطور برای درمان غلظت خون راهکارها و نسخه‌های سنتی زیادی وجود داره، اما در اینجا 6 دستور ساده طبی برای درمان غلظت خون برای شما توضیح میدیم. 3 قاشق آویشن رو با 9 عدد عناب در یک قوری چینی با هم مخلوط کنید و با اضافه کردن 1 لیوان آب جوش به این ترکیب اجازه دهید بر روی شعله ملایم دم بکشه. بعد از دم کشیدن این نوشیدنی میتونید اون رو مصرف کنید. این ترکیب علاوه بر خاصیت رقیق و لطیف کنندگی خون، بالا برنده حرارت غریزی بدنه که باعث بهبود پمپاژ قلب، کاهش چربی خون و تا حدی هم لاغر کننده است. همچنین باعث افزایش ظرفیت حیاتی ریه‌ها هم میشه. یکی از مؤثرترین نسخه‌هایی که میتونیم برای درمان غلظت خون استفاده کنیم اینه که مصرف نان‌های سفید رو ترک بکنید و سعی کنید از نان‌های محلی سبوسدار کامل و فاقد افزودنی‌ها داره مصرف کنید. همینطور بهره‌مندی از هوای سالم و دوری از زندگی در هوای آلوده نیز تأثیر زیادی در کاهش غلظت خون داره. مورد دیگه انجام حجامت است. حجامت به ویژه در فصل بهار برای درمان غلظت خون و بیماری‌های خونی بسیار مفید و مجربه. همینطور ترک مصرف فست فودها،
محصولات غذایی کنسرو شده، گوشت‌های زده شده، مواد غذایی مانند پیتزا، لازانیا، ماکارونی و قارچ نیز از پرهیزات بسیار ضروری برای درمان غلظت خون و حفظ سلامتیه. همینطور میوه‌ها و گیاهان زیر در رقیق کردن خون نقش موثری دارند. اولی آن زرشک است. زرشک قدرت بسیار زیادی در رقیق کردن خون داره و میتونه دیواره رگ‌ها رو باز بکنه و گردش خون رو بهتر کنه. البته مصرف بیش از حد اون جایز نیست و ممکنه مشکلات دیگری در پی داشته باشه، اما قطعاً آب زرشک از بهترین راه حل‌های رقیق کردن خون به حساب میاد. میتونید زرشک رو خیس کرده و بعد از یک روز آبش را از صافی رد کرده میل کنید. این روش برای به دست آوردن آب زرشک خانگی بسیار کارآمد داره. میوه بعدی آناناس هست. آناناس حاوی آنزیمایی به نام بروملین که در درمان مشکلات مختلف قلبی و عروقی موثره. این آنزیم در رقیق کردن خون هم نقش بسزایی داره. میتونه از به وجود آمدن لخته‌های خون پیشگیری کنه و علاوه بر این خاصیتی ضد التهابی هم داره و همینطور به شکل مکمل هم در داروخانه‌ها یافت میشه. میوه بعدی انار هست. مصرف آب انار تاثیر بسیار زیادی در کاهش غلظت خون داره. این میوه که سرشار از خواص گوناگون جریان خون رو بهبود میبخشه و برای قلب خواص بسیاری داره. البته مصرف بیش از حد آن هم توصیه نمیشه چون ممکنه باعث کاهش فشار خون بشه. گیاه بعدی سیر هست. سیر که آنتی بیوتیکی مؤثر هم شناخته میشه سرشار از خواص ضد میکروبیه. گیاهی بسیار مؤثر در رقیق کردن خون و ضد انعقاد شناخته میشه. برای پیشگیری از لخته شدن خون میتونید سیر استفاده کنید. البته مصرف دوز بالای اون برای افرادی که به تازگی عمل جراحی داشتن هم مضره و میتونه باعث خونریزی بشه. میوه بعدی انگوره. عصاره دانه‌های انگور تاثیر بسیار زیادی در رقیق کردن خون دارن. این عصاره که برای قلب و به طور کلی عروق تاثیر مثبتی داره سرشار از آنتی اکسیدهای مفیده که برای کاهش فشار خون اهمیت بالایی داره. طبق پیشنهاد مرکز ملی بهداشت مصرف این عصاره برای افرادی که اختلالات خونی دارند بسیار مفیده. البته بهتر است همراه با داروهای رقیق کننده خون استفاده نشه. میوه بعدی آووکادوست. آووکادو سرشار از اسیدهای چرب امگا 3 و اسید سالیسیلاته که در رقیق کردن خون اهمیت فراوانی داره. آووکادو علاوه بر تأثیر فراوانی که در کاهش غلظت خون داره، در پیشگیری از سکته مغزی هم قابل توجه است و میتونه برای قلب هم مؤثر باشه. همینطور استفاده از برگ‌های درخت جنکو سابقه بسیار طولانی در طب سنتی چین داره. استفاده از آن برای درمان اختلال‌های مختلف خونی رایج بوده و تأثیر مثبتی در کاهش مشکلات حافظه و کمبود انرژی میذاره. علاوه بر این مصرف این گیاه میتونه به رقیق کردن خون هم کمک بکنه. همینطور از دیگر گیاهان و میوه‌های مؤثر در رقیق شدن خون میتونیم به موارد زیر اشاره کنیم: کلم، پیاز، گیلاس، آلو، کلم بروکلی، گل کلم، شیرین بیان، نارنگی و پرتقال، کشمش، توت فرنگی و کاهو. همینطور دمنوش‌های موثری برای رقیق کردن خون هم وجود داره. از جمله میتونیم به دمنوش زنجبیل اشاره کنیم. زنجبیل گیاهی بسیار مفیده که سرشار از دمنوش زنجبیل تاثیر بسیار زیادی در رقیق کردن خون داره و از لخته شدن خون در رگ‌ها پیشگیری میکنه. نوشیدنی بعدی چای سبز. چای سبز نوشیدنی بسیار مفیدیه که معمولا برای چربی سوزی استفاده میشه. این چای که در انعطاف پذیری رگ‌ها تاثیر بسزایی داره میتونه به رقیق کردن خون هم کمک بکنه و باعث کاهش امکان سکته و ابتلا به فشار خون بشه. دمنوش کاسنی میتونه به رقیق کردن خون هم کمک بکنه. این دمنوش معده رو هم تقویت کرده و در کاهش غلظت خون نقش مهمی داره. دمنوش گل مینا. مصرف دمنوش گل مینا میتونه اثر معجزه‌آسایی برای قلب و عروق داشته باشه. این دمنوش که رقیق کننده خونه در درمان میگرن و تب هم موثره.
و همینطور از ایجاد لخته‌های خون در بدن پیشگیری میکنه. اگه دمنوش این گیاه رو مصرف کنید، کپسول هایی که حاوی عصاره گل مینا هستند هم میتونه مفید باشن. دمنوش دارچین. دمنوش دارچین مقدار قابل توجهی کومارین در خود داره که خاصیتی ضد انعقادی داره و میتونه فشار خون شدید رو کاهش بده. البته مصرف این دمنوش برای رقیق کردن خون نباید به طور مداوم و بیش از حد صورت بگیره، زیرا میتونه به کبد آسیب برسونه. دمنوش شوید. از دیگر دمنوش‌های مؤثر در رقیق کردن خون میتونیم به دمنوش شوید اشاره کنیم. البته مصرف این دمنوش به تنهایی میتونه کافی نباشه و تأثیر اون همزمان با داروهای رقیق کننده خون مشخص باشه. مورد بعدی چای کوهی هست. مصرف دمنوش چای کوهی میتونه باعث رقیق شدن خون بشه. این دمنوش رو اگه با داروهای تجویزی برای رقیق کردن خون استفاده میکنید تأثیر بیشتری خواهد داشت. البته توجه کنید که در مصرف آن زیاده روی نکنید. دمنوش بعدی دمنوش نعناست. نعنا گیاهی مفیده که اکثر مشکلات بدن رو رفع میکنه. این گیاه که در درمان شکم درد استفاده میشه، به طور کلی در رقیق کردن خون هم موثره. میتونید از دمنوش این گیاه خوش‌عطر روزانه 2 تا 3 لیوان میل کنید. چای بعدی چای ریبوس هست. چای ریبوس نوشیدنی گیاه قرمز رنگی که از برگ‌های تخمیر شده درخت آسپالاتوس لینیرایز به دست میاد و که درختی بومی از کشور آفریقای جنوبی است. طبق تحقیقات انجام شده مصرف این چای میتونه به رقیق شدن خون کمک بکنه و با باز کردن رگ‌ها از امکان سکته قلبی و مغزی یا فشار خون بالا پیشگیری کنه. همینطور ویتامین ای در رقیق کردن خون نقش موثری داره و بهتره در برنامه غذاییتون قرار گرفته بشه. از جمله مواد گیاهی که ویتامین ای داره میتونه به بادام درختی، روغن کنجد، لوبیا، روغن ذرت، جو، فندق، گردو، پسته، روغن آفتابگردان، روغن بادام زمینی، نخود، عدس. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو با عزیزان خودتون هم به اشتراک بگذارید. همینطور از دیگر ویدیوهای دیگر ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.